بر روی ما نگاه خدا خنده میزند و اعجاز این نگاه در قصه زندگی تک تک ما جاریه. قصه هایی که هیچ هوش مصنوعی نمیتونه اونها رو تجربه کنه، چون دقیقاً در این دنیایی که هوش مصنوعی میتونه مثل ما و شاید دقیق تر از ما بنویسه و طراحی کنه، یک چیز هست که هیچ الگوریتمی نمیتونه جایگزینش بشه: قصه و تجربه زیسته من و شما. اصالت کار ما در قصه پشت اون نهفته است و قصه عنصر آگاهی از اینجا شروع شد. بخش شیمی دانشکده علوم دانشگاه تهران چندین آزمایشگاه عمومی و تخصصی شیمی داشت، اما روی دیوار هیچ کدومشون جدول تناوبی نصب نکرده بودن. البته تا جایی که من دانشجوی اونجا بودم. هیچ وقتم نفهمیدم چرا. شاید نصب نمی کردن که دانشجویان شیمی مجبور بشن تمام جدول رو حفظ کنن، یا شاید هم فکر می کردن اونقدر تو کتابامون جدول تناوبی می بینیم که چشم و دلمون سیره. حدوداً سال دوم دانشگاه بودم که در گروه زمین شناسی چندین دقیقه روبروی یک جدول تناوبی بسیار قدیمی درون قابی قدیمی تر از خودش که روی دیواری کنار قفسه‌ای پر از سنگ‌ها و کانی‌های گران قیمت نصب شده بود، مات و مبهوت و خیره موندم و به اون نگاه می‌کردم. تصویر اون جدول تناوبی کهنه و رنگ و رو رفته که اگر زمان نصبش به دوره مندلیوف برنمیگشت حتما مربوط به زمان ساخت دانشگاه تهران در دوره رضا شاه میشد، تا سالهای سال همراه هم باقی موند و همیشه منو به چالش میکشید. اونقدر که وقتی معلم شیمی دبیرستانم شدم نمیتونستم به جدول تناوبی فقط و فقط به عنوان نقشه راهی نگاه کنم که چگونگی تبدیل جهان رو از ذرات ساده به پیچیده ترین ماده نشون میده. یا گاهی از خودم میپرسیدم با تمام 92 عنصر طبیعی و تمام عناصری که بشر ساخته آیا واقعا این جدول کامله؟ یا اینکه آیا شیمی تمام تصویر هستی رو به ما نشون داده؟ خب در عرفان گفته میشه که هیچ پرسشی یا هیچ اشتیاقی نیست که توسط عالم بالا پاسخ داده نشه. مرامنامه عنصر آگاهی پاسخ پرسش و چالشی بود که سالها با اون سپری کردم. سوالی که میگفت اگر اتم‌ها سازنده همه چیزند، عنصر سازنده خود درک و فهم کجاست؟ این کانال بر همین آرمان استواره که جای یک عنصر همیشه در جدول تناوبی خالی بوده. اتمی که جرم نداره اما وزن تمام هستی، معنا و درک ما رو بر دوش میکشه و اون عنصر آگاهیه. رسالت ما در این کانال اینه که در هر ویدئو با زبان شیمی به دنبال کشف این عنصر گم شده در درون خودمون باشیم و اون رو در جایگاه حقیقیش قرار بدیم تا هم جدول علم و هم وجود ما کامل بشه. هدفم در این کانال اینه که شیمی و آگاهی رو طوری به هم گره بزنم که از مرزهای علم و ماده فراتر بره، چون باور دارم قوانین شیمی و فیزیک فقط برای دنیای ماده و کالبد فیزیکی نیستن، بلکه برای کالبد ذهنی ما هم صدق میکنن. در این کانال میخوام یک بار دیگه شیمی رو از اولش بخونم و یاد بگیرم، اما این بار از دریچه عرفان و شناخت و کیفیت، چون شیمی با جدول تناوبی شگفت‌انگیزش، با تمام واقعیت‌های مادیش، اگرچه آینه تمام نمای کائناته، اما تا زمانی که بشریت عنصر آگاهی رو کشف نکنه و در جای خودش قرار نده کامل نیست. در این کانال گاهی تجربیاتی رو به اشتراک میذارم که شاید همسفرانی پیدا کنم که مسیر پرفراز و نشیب زندگی رو با حضور همدیگه
و فراتر از روزمرگی ها روشن‌تر ببینیم.